از مرگ نفرت دارید؟ از مرگ میترسید؟ از مرگ بدتون میاد؟ با مرگ حیاتتون رو از دست میدهید؟ اینا تصورات منفی درباره مرگه. از مرگ فرار میکنید چون فکر میکنید خوشبختی از شما میگیرد، ولی الله چیزی دیگر میگوید درباره مرگ. میگه هر کسی میخواد حیات داشته باشد باید به طرف مرگ بره. محاله که حیات انسان حیات باشد و از زنده بودنش زندگی تولید کند مگر زمانی که در حیاتش به فکر مرگ باشد. به همین منظور موت و قبل از حیات آورده. زمانی حیات مال ماست در دنیا که به فکر مرگ باشیم. پس این مرگ خوش است، منفور نیست، بد نیست. الله میگه خوشه. الله میگه یاد مرگ ایمان و صیقل میدهد، ظلم رو کم میکند، تقوا را بالا میبرد، هدایت رو کامل میکند، عدالت رو به اوج میرساند، کوتاهی و تقصیر رو از بین میبرد. تذکروا دائما هادم اللذات او هاضم اللذات. اینی نهیتکم عن زیارت القبور الا و زوروها فانها تذکرکم الاخره. سال گذشته در کشور خودمون 26,000 نفر با تصادف مردن. شاید فرصت توبه هم براشون پیش نیامده. مرگ ناگهانی یکی از خطرناکترین مرگ هاست و یکی از علامات قیامته. مرگ ناگهانی و مفاجئ فرصت توبه به انسان نمیدهد. اما اینم بگم که دعای خیر بفرمایید. دیروز یکی از دوستانی که عاشق دیدار شما بود با ماشینش از بندر بوشهر از روستای اخند نزدیک بندر اصلویه با تعدادی از دوستان عاشق که به دیدار معشوق می شتافتند در نرسیده به بم ماشین چپ می کنند و به لقاء الله می پیوندند. الان جاش اینجا خالیه، تو سرخانه بم هست. انما الاعمال بالنیات و انما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها او امرأة ينكحها فهجرته الى ما هاجر الیه. یه کسی هجرت به خاطر رسیدن به دنیا بکند یا اینکه با زنی ازدواج کند ثواب هجرتش همونه. کسی که خاطر خدا هجرت بکند تو راه مرد، این از مردنش پشیمانه. من گفتم تا این عاشق رو بشناسید و شایستش این بود که جنازش بیارن اینجا، نماز جنازه این جمع 50-100 هزار نفری روش نماز بخورن، خواهر و برادر عاشقش. بعد تشییع میشد دوستان بوشهر. 2-3 تا از دوستانش هم زخمی شدن اونجا هستن. ولی من فکر نمی کنم که این عزیزمون از چنین مرگی دلخوره. تقدیر و سرنوشتش این بود که به طرف خدا حرکت بکنه، به جایی که گفتن ایمان افزایش پیدا میکنه، فیوزات الهی میباره، به اونجا داره حرکت میکنه. لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.